سلام دوستان عزیز، امروز میخوایم با هم یک نان ارده و گردو درست کنیم. یه نون مقوی، خوشمزه، کم شیرین، حتی کم چرب نسبت به حجم و کیفیتی که داره. عزیزان شیر داشتیم حدود 2/3 پیمانه، 1 قاشق غذاخوری. شکرمون رو به این اضافه میکنیم، 1 قاشق مربا خوری مخمر و میذاریم کنار تا پفکی بشه. در ظرفی که جدا از اون ظرف مخمرمون هست 1 تخم مرغ، 3 تا قاشق شکر بود، یکیشو زدیم به مای خمیر، 2 تاشم به تخم مرغمون میزنیم. حدود 2 قاشق روغن مایه داشتیم، 1/4 قاشق پیمانه نمک داریم، 1/4 قاشق وانیل داریم. ماستمون 1/4 پیمانه است یا حدود 55 گرم. این همه رو مخلوط میکنیم با هم و با 1 قاشق چوبی خوب هم میزنیم. دوستان عزیز، من این تخم مرغ و بقیه مواد مایمون رو که هم زدم، اینجا شیرم رو هم اضافه میکنم. پس اینم مخلوط میکنیم. حدود 350 گرم آب. الان دیگه کافیه و خوب اینو هم میزنیم. با دست حسابی ورزش میدیم، دیگه با قاشق نمیشه. قشنگ خمیرمون رو ورز میدیم تا جایی که اصلا به دست نچسبه. من الان حدود 10 دقیقه این خمیر رو حسابی ورز دادم. اطراف ظرفم رو چرب کردم یه مقدار، خیلی کم، و خمیر رو میذارم روش رو با یه پارچه میپوشونم تا حجیم بشه و 2 برابر بشه. بمونه اینجا. خمیرم پف کرده و 2 برابر شده، آماده است. الان مواد میانی رو با هم آماده میکنیم. کره داشتیم، کرمون رو ذوب کردیم، 50 گرم پودر گردو، 1 پیمانه. گردومون رو 120 گرم شکر قهوه‌ای، میتونید شکر سفیدم استفاده کنید. 4 قاشق ارده داشتیم، میتونید بیشترم بزنید تا 2 تا قاشق دیگه. همه رو با هم مخلوط میکنیم. خمیری که اینجا داشتیم یکم پفش رو میگیریم. خمیرمون ما 3 قسمت میکنیم. سه تاش رو کامل پهن میکنیم روی سطح کارمون. دوستان عزیز، 3 تا خمیرمون رو پهن کردیم. مواد میانی رو کامل روی این خمیر میکشیم. خمیر دیگه رو روش میذاریم. از روی این مواد میکشیم. دوباره خمیر بعدیمون رو
دیر بشه اینو برش میدیم با این وسیله. کف ظرفمون رو کاغذ روغنی میذاریم، یه مقدار چربش میکنیم. به این صورت خمیرمون رو میپیچیم و از مرکز ظرف شروع میکنیم به گذاشتن. دوست داشته باشین میتونید از این 350 گرم آرد سفیدی که استفاده کردین شما 50 گرم آرد سبوسدار بهش اضافه کنین تا نونتون سالمتر و مقوی‌تر بشه. ظرفمون به این ترتیب پر شد. بقیه‌اش ما 2 نون کوچولو درست میکنیم و اینطوری توی سینی روی کاغذ روغنی میذاریم. باز اینو میذاریم حدود 20 دقیقه تا نیم ساعت بمونه توی ظرف، روشو میپوشونیم. دوستان عزیز همونطور که میبینید خمیر ما قشنگ پف کرده و آماده شده. وانیل رو به ذره اضافه میکنیم و خوب مخلوط میکنیم و روی نونامون میکشیم به این صورت و این در فر دمای 180 فر گازی 170 فر برقی حدود 30 دقیقه زمان میدیم بهش تا پف بشه. خیلی آروم باید قلممون رو بکشیم که پف خمیر از بین نره. میبینید قشنگ این تو هم رفته و پف کرده که کاملا قسمت های خالی خمیر رو که گذاشتیم پر کرد. دوستان عزیز اینم نون اردگردوی ما آماده شد. این نونای لقمه کوچیکش، این هم بزرگش. همونطور که میبینید رنگش عالی قشنگ دیده میشه ورقه ورقه شدنش و موادی که بینش قرار داره. انشالله درست کنید بخورید و خوشتون بیاد.